سلام بچه ها، من مهسا هستم. به پیج من خوش اومدین. اینجا راجع به زندگی مینیمالیسم و راجع به مرتب نگه داشتن و حداقل نگه داشتن وسیله ها صحبت میکنیم. من امروز رفتم سراغ کابینت مواد غذایی کوچیک خودم. من همه مواد غذایی رو یا اینجا نگه میدارم یا تو یخچال. اگه شما ویدیوهای قبلی منو دیده باشید میدونید که برای مرتب کردن یه سری جاها اول کل اون فضا رو خالی میکنم. بنابراین اول کل کابینت رو خالی میکنم. در طی زمان من هر شیشه‌ای که محتویات داخلش خالی میشه میشورم و بعد دوباره پرش میکنم. اینجوری شیشه ها یا ظرف ها همیشه تمیز میمونن و موقع مرتب کردن کار کمتری میبرن. تا زمانی که ظرف حبوبات یا ادویه یا حتی رب و سایر چیزها خالی نشده من پرش نمی کنم. چون هم بعد از خالی شدن میتونم ظرف رو بشورم و ظرف همیشه تمیز میمونه و هم مواد غذایی قدیمی ته ظرف نمیمونن و اکسپایر نمیشن. با یه برنامه‌ریزی ساده شیشه های خالی از قبل شسته میشه، خشک میشه و آماده استفاده مجدد توی قفسه ها قرار میگیره. در مرحله بعد کل کابینت رو تمیز میکنم تا اثرات مواد غذایی خصوصا روغن از بین بره، چون من روغن رو تو این کابینت نگه میدارم. بر اساس تجربه فهمیدم یکی از بهترین مواد پاک کننده برای تمیز کردن کابینت مایع ظرفشویی هست. این کابینت به نسبت مابقی کابینت ها قسمت داخلی درش خیلی زودتر کثیف میشه، چون موقع پخت غذا در این کابینت رو دائما باز و بسته میکنم و دستای چربم میخوره به درش. در این مرحله فقط چیزهایی که استفاده میکنم و چیزهایی که هنوز تاریخ مصرف داره برمیگردونم سر جاش. مواد بدون استفاده رو میبخشم، یعنی موادی که مدت هاست ازش استفاده نکردم و یا میدونم ازشون استفاده نخواهم کرد، و مواد اکسپایر شده رو میریزم دور. خوشبختانه من حواسم جمعه و با دقت و به اندازه خرید میکنم و مواد دور ریختنی نداشتم. شیشه های خالی که قبلا شسته و خشک شده رو دوباره پر میکنم. من بیشتر مواقع از ظروف شیشه‌ای استفاده میکنم، چون هم بیشتر دوستشون دارم و هم آسیب کمتری به محیط زیست میزنه، هرچند همین ظروف شیشه‌ای هم در پلاستیکی دارن.
موقع چیدن وسیله ها داخل کابینت اونها رو جوری میچینم که گذاشتن و برداشتنشون به ترتیب اولویت برام راحت باشه. یکی از مواد مورد علاقه من در آشپزی ادویه ها. من عاشق ادویه ها هستم. اما در چند سال اخیر با پایین اومدن کیفیت اونها من ترجیح دادم تعداد اونها رو به حداقل برسونم. یه سری از شیشه های خالی که بعداً باید پرشن و یا فعلا چیزی برای داخلشون ندارم میذارم سر جاش. حالا سخت‌ترین قسمت کار. با باقی مونده ها چی کار کنم؟ من اینا رو میذارم داخل سطل زباله های خشک. اصلا یادم نمیاد از چه زمانی شروع کردم به جداسازی زباله های خشک و تر. باید حدوداً 2 سالی باشه. این ظرفم که خالی شده میشورم، خشک میکنم تا لک نشه و اینجوری همیشه تمیز و آماده استفاده هست و میذارم سر جاش. وسایلی که متعلق به این کابینت نیستن و به جای دیگه‌ای تعلق دارن میذارم در جای اصلی خودشون و یا براشون یک جا و یه مکان جدید پیدا میکنم، چون من معتقدم هر وسیله خونه مخصوص به خودشو داره و اگه وسیله قرار باشه جای مشخصی نداشته باشه یا براش جای مشخصی پیدا میکنم و یا اون وسیله به خونه من تعلق نداره. از اونجا که من همیشه کمد کشو یا کابینتی رو میچینم و بعد دوباره تغییرش میدم، چند تا تغییر دیگه توی این کابینت دادم تا از لحاظ بصری برای خودم لذت بخش تر بشه و از دیدنش بیشتر لذت ببرم. امیدوارم این ویدیو بهتون انگیزه داده باشه تا برین سراغ پاکسازی قفسه مواد غذایی. منتظر ویدیو بعدی من در روزهای آینده باشید.